سلام، من عرفان سلیمی هستم با 19 قسمت از نرد ترانه در خدمت شما. ترانه سایه به سایه فکر میکنم سال 86 منتشر شد، ترانه ظهور امام با صدای احسان خواجه امیری در آلبوم موفق سلام آخر. قبل از اینکه نرد ترانه رو شروع کنیم ممنون میشم که ما رو در یوتیوب سابسکرایب، در اینستاگرام فالو کنید و در واقع زنگوله ها رو بزنید تا نوتیفیکیشن ها براتون فعال بشه و محض اینکه پستی بارگذاری میشه سریعا با خبر بشین ببینید و امیدوارم که لذت ببرید. نقد ترانه سر هم، ترانهش اچ داره، در یوتیوب شما فارسی هم سرچ بکنید براتون پست ها رو میاد، میتونید ببینید تو کانال مخصوص نقد ترانه و ما رو سابسکرایب کنید. شوق سفر نداشتی، قصد گذر نداشتی، من با تو زنده بودم اما خبر نداشتی، رفتی و توی قلبم یاد تو جا گذاشتی، روی تموم حرفات یک دفعه پا گذاشتی، بی تو کدوم ستاره پا بشبم بذاره، ابر کدوم آسمون رو تشنگیم بباره، بی تو چی مونده با من جز یه صدای خسته، جز یه نگاه خاموش، جز یه دل شکسته، بال و پرم بودی خبر نداشتی، تاج سرم بودی خبر نداشتی، سایه به سایه هر طرف که بودم همسفرم بودی خبر نداشتی، پر زدی و ندیدی بال سفر نداشتم، گفتی رهاشو اما من دیگه پر نداشتم، کوه غم و روشونم دیدی و بر نداشتی، من با تو زنده بودم اما خبر نداشتی. اهورا ایمان یک ترانه سرای صاحب سبک، یک آدم تحصیل کرده در حوزه ادبیات و ترانه که به شخص آثارش رو خیلی قبول دارم و فکر میکنم که آثارش از کم ایرادترین یا بی ایرادترین کارهای عرصه ترانه ماست. یک ترانه سرای گزیده کار اما همیشه موفق با کارهای به یاد موندنی. میگه شوق سفر نداشتی، قرار نبود بری، قصد گذر نداشتی، من با تو زنده بودم اما خبر نداشتی، رفتی و توی قلبم یاد تو جا گذاشتی، روی تمام حرفات یک دفعه پا گذاشتی. خیلی زیباست اما دلیل این رفتنه در کل ترانه مشخصه، فقط میگه رفتی. ای کاش مثلا این عاشق یک خبطی از خودش مثلا نشونه، یه چیزی به یک چیزی اشاره میشد که دلیل رفتنه باشه، یا اصلا حتی میگفت تو بی دلیل رفتی. نمیشه میگم این فقط خبر نداشتی، نمیدونستی، اینا رو نفهمیدی. آره متوجه میشیم که اون آدم علاقه به تو نداشته، اما یه جایی اگر گفته میشد به یک دلیل، یعنی یک اشاره خیلی ریز در حد دو تا کلمه، دیگه این کار رو مثلا از 99 به نظرم از 98 به 100 میرسون. شوق سفر نداشتی، قصد گذر نداشتی، من با تو زنده خبر نداشتی، رفتی توی قلم یاد تو جا گذاشتی، تمام حرفات یه دفعه پا گذاشتی، خب بعد رفتی من تو دوست داشتم اینو نفهمید. اما تشبیه هایی که در ترانه به کار رفته بسیار زیباست. بی تو کدوم ستاره پا بشدم بذاره، چقدر زیباست، چقدر درخشان. که گرچه خیلی فکر می‌کنم این مدل ترانه قدیمیه، که هیچ وقت قدیمی نیست، این هنوز این کار بعد 14 سال که من دوباره میشنیدم برای نقد هنوز زیباست، هنوز درجه یک، چه ترانه‌اش، چه موسیقیش، چه اجراش. ابر کدوم آسمون رو تشنگیم بباره، چقدر دقیقه، چقدر ربط داره، چقدر معنا درسته. بی تو چی مونده با من جز یه صدای خسته، جز یه نگاه خاموش، جز یه دل شکسته. اهورا ایمان استاد ربط و اتصال و همگون نوشتن و همگون سازی واژه است و این هم یکی از کارهاییه که برای احسان خواجه امیری خیلی کار کرد. من فکر کنم ترجیحاً ترانه بال و پرم بودی خبر نداشتی و همسفرم بودی خبر نداشتی بوده، اما خب در واقع آهنگساز شروع ترانه، مطلع ترانه رو ترجیحاً انتخاب کرد، شوق سفر نداشتی رو، اما خب این در واقع یک حالت ملودی پلی که داشت، ملودی بریجی که داشت رو بالو پرم بودی خبر نداشتی، زیبایی این خط رو خیلی بهتر نشون داد. بالو پرم بودی خبر نداشتی، تاج سرم بودی خبر نداشتی، سایه به سایه هر طرف که بودم همسفرم بودی خبر نداشتی. در واقع یک عشق یک طرفه، ولی میگم ای کاش یک دلیل ریزی، یک اشاره ریزی، این که یا حالا تو از چیزی به دل گرفتی یا رفتی، یا حالا مثلا تو همیشه همین بودی، من انتخابم اشتا، یه همچین چیزی. البته این سلیقه است، شاید حرفی که دارم میزنم سلیقه ایه، شاید حالا نقدی به لحاظ علمی وارد به این قضیه نباشه که حالا بگیم باید میگو همینش هم خیلی زیباست، ولی
من سلیقم یا خیلی های دیگه یا یه سری دیگه نگیم خیلی ها شاید با حرف من موافق باشن. پر زدی و ندیدی بالا سفر نشم، خیلی زیباست. یعنی تو حتی ندیدی که من میتونم باید بیام، من میتونم ادامه بدم، من در کنار تو بودم ولی نه به سمت اون مسیری که تو میخواستی بری. گفتی رها شو اما من دیگه پر نداشتم. یعنی در واقع اینجا میرسونه این من دیگه پر نداشتم، این پرار کی ازش گرفت، این پرار کی ازش کند، همین معشوق بیوفا کوه هم. یعنی به نظر من حالا این دو خطی که میخونم واقعا زیباست، چه به لحاظ قافیه ردیف. البته بگم که اصلا من اگه راجع وزن و قافیه ردیفش تا الان صحبت نکردم به خاطر اینکه هیچ مشکلی درش ندیدم و کوه غم رو شونم دیدی و بر نداشتی، من با تو زنده بودم اما خبر نداشتی. این بر نداشتی خبر نداشتیه قافیه آوایی بسیار زیباییه، چون نداشتی ها بر نداشتی و خبر نداشتی، این نداشتی ها معنی متفاوت داره که ردیف میشه اون خبر و بر هم قافیه میشه قافیه آوایی. یکی از کارهای درخشان تاریخ همکاری های احسان خواجه امیری و اهورا ایمان و حیف که این همکاری ها فکر میکنم بیشتر از 6 تا یا 7 تا نشد، 5 تاش در آلبوم سلام آخر بود، یکی دوتا هم کار تیزراش بود و متاسفانه دیگه این همکاری ادامه پیدا نکرد و یک کاش که این همکاری ادامه پیدا نکرد و یک کاش ما خواننده های بزرگ و درجه یکمون همچنان با اهورا ایمان کار کنن. من مدت هاست که همکاری هاشو با بزرگان نمیبینم اما حیفه که ما همچین بزرگی همچین معلم ترانه‌ای رو در واقع از دست بدیم. من از این کار خیلی لذت بردم و غیر از اون یه موردی که عرض کردم هیچ مشکلی در این ترانه ندیدم. ارتباط اون عمودی و افقی کار کاملا درسته، تعبیرها کاملا درسته، تشبیه های بسیار زیبایی به کار برده و در این حال ساده است و مخاطب عام هم کامل، مخاطبی که حالا نمیخواد درگیر سختی و پیچیدگی ترانه بشه ازش لذت میبره. من عرفان سلیمی خیلی خوشحالم که چند دقیقه میتونم در خدمتتون باشم و براتون برنامه تولید کنم. نقد ترانه سایه به سایه رو شنیدید از اهورا ایمان با صدای احسان خواجه امیری. ممنون و خوشحال میشم که ما رو در یوتیوب سابسکرایب و در اینستاگرام فالو کنید، زنگوله های هر دو رو بزنید تا نوتیفیکیشن براتون بیاد و سریعا با برنامه های ما در واقع ارتباط برقرار کنید و امیدواریم که به دلتونم بشینه. زمستون سردی که نه، زمستون از بهار زیباتر از تابستون داغتر رو براتون آرزو میکنم. خدا یار و نگهدارتون.